دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان امروز میخوام در مورد یک موضوع خیلی مهم صحبت بکنیم. موضوعی که خیلی میشنویم اما عمیقاً اون رو نمیشناسیم. توسعه پایدار. دیدین یه جمله خیلی مد میشه یا شرکت‌ها دوست دارن بگن که ما حتما درگیر این قضیه هستیم. ما درست از همون نقطه شکست میخوریم. حالا قصه به چه صورتیه؟ ما میخوایم بگیم که ما شرکتی هستیم که استراتژی داریم و دیوار رو پر میکنیم از اهداف بلند مدت، کوتاه مدت، چشم انداز و چیزایی که اصلا بهش نه ایمان داریم نه قراره بهش عمل بکنیم. فقط یک کسی رو میاریم، یه سری جملات رو بنویسه، میزنیم به دیوار و میگیم ما این چیزها رو داریم. و در واقع ما اصلا مدیریت استراتژی یا اجرای استراتژی نداریم. شاید تدوین استراتژی داشتیم ولی هیچ وقت به اجرا و کنترل نرسیده. یا بذارین در مورد ایزو صحبت بکنم. خیلی از ماها فقط برای اینکه کنترل بشیم، ممیز بیاد، مدارک اون رو چک بکنه، میگیم ایزو داریم. یک سری زوم کنار رو پر میکردیم، کلی برگه پرینت میکردیم فقط برای اینکه نشون بدیم اون مدرک رو داریم، اما در واقع هیچ کدوم از اونها اجرا نمیشد. دوستان در مورد ایزو قصه به این صورت بوده که ما میخواستیم نشون بدیم که یک سری کارها رو انجام میدیم. مثلا ما داکیومنتری سیستم داریم، آرشیو میکنیم همه چیز رو، چیزهایی که یاد گرفتیم از پروژه قبلی رو به خدمت پروژه بعدی میگیریم و یک سری قصه ها. مثلا ما تامین کنندگان رو ارزیابی میکنیم، اگر عملکرد بدی داشتن اونها رو تو بلک لیستمون میذاریم و یک سری قصه‌های دیگه. اما هیچ وقت این کارا رو نمی‌کردیم. فقط یک سری برگه، یک سری فرم پر می‌کردیم تا نشون کسی بدیم که برای ممیزی میومده تا به ما مدرک ایزو رو بده. یا در مورد برنامه‌های آموزشی، مثلا آموزش نداریم در شرکتمون، هیچ برنامه‌ای نداشتیم و نخواهیم داشت، اما کلی فرم پر می‌کنیم که ما این برنامه‌ها رو داشتیم، این برنامه‌ها رو خواهیم داشت، همش به دروغ. و جالبیش اینه که وقتی اون مدرک ایزو رو میگیریم احساس موفقیت میکنیم. دوستان این سیستم ها اومدن که کمک بکنن ما موفق بشیم یا به همون توسعه پایدار برسیم، نه اینکه فقط یک سری مدارک رو بگیریم، هزینه بکنیم و بهشون وفادار نباشیم و در واقع هیچ چیزی برای ما نداشته باشه. حالا این خود توسعه پایدار به چه معنا هستش؟ در مورد توسعه پایدار یعنی ما شرکتی هستیم که کارهایی که میکنیم به اقتصاد کمک میکنه، به جامعه و مسائل اجتماعی کمک میکنه، همینطور مسائل زیست محیطی. یعنی تمام فعالیت هایی که انجام میدیم دوستدار محیط زیست هستش. دوستان در مورد مسائل مربوط به زیست محیطی و اینکه ما شرکتی داریم که فعالیت‌هاش موادی نداره که به خاک، آب و هوا صدمه برسونه و باعث آلودگی بشه یا برای انسان‌ها ضرر نداشته باشه، میتونیم ایزو 14001 رو مثال بزنیم. یا به عنوان مثال در مورد امنیت و خود سیفتی کارمندانمون ما باید اوساس 18001 رو داشته باشیم. در واقع تمام این مدرک هایی که داریم میگیم یک نکته دارن و اون که توسعه پایدار داشته باشیم، ولی ما فقط مسئله مدرک گرفتن رو نداریم، باید حتما اونها رو اجرا بکنیم. برای همینه که ما توی شرکت ها واحد HSE داریم، یعنی باید واحد HSE داشته باشیم. قبلا فقط یک نفر مسئول HSE بود، بعدم به عنوان مثلا توی یک اتاق 2 یا 3 نفر رو داشتیم برای HSE و الان در سازمان های بزرگ و مخصوصا شرکت های پروژه محور ما باید واحد HSE داشته باشیم، یعنی یک دپارتمان که آموزش میدن هم در دفتر مرکزی هم سایت کارگاهی و البته اهمیت کارشون در سایت کارگاهی خیلی بیشتره. من باید بدونم اگه وارد این کار میشم نیاز به ماسک دارم، نیاز به کلاه ایمنی دارم یا کفش ایمنی دارم. تمام اینها رو باید بدونم و از قبل براش آماده باشم. شما وقتی وارد سایت میشین یه گروه هستن که به شما آموزش میدن، میگن چطور باید لباس بپوشید، چطور باید از لوازمی که در اختیار دارید، ماشینالاتی که دارید استفاده بکنید تا دچار هیچ صدمه‌ای نشید. شما به عنوان کارفرما یا به عنوان پیمانکار برای هر کسی که کار میکنه باید یک دستورالعمل داشته باشید که نشون بده نگران سلامتیش هستید و به سلامت جسم و جانش اهمیت میدید، همینطور سلامت روحش. شما مسئول این هستید که جایی که برای خواب
پرسنل در نظر گرفته شده اهمیت بدین. اون مکان باید از لحاظ بهداشتی مشکلی نداشته باشه و خیلی از مسائل دیگه. اگر ماده‌ای وجود داره که نباید لمس بکنن، حتما باید در موردش بدونن و ازش اجتناب بکنن. شما باید بدونید که شما میتونید یک سری صدمات داشته باشید برای پرسنل خودتون. ممکنه اونا دچار مشکلی بشن و ندونن که به خاطر کار شماست یا مسائلی که استفاده میکنن، اما شما میدونید که مشکل از خودتونه. از لحاظ اخلاقی شما باید مسئول اتفاقایی باشید که به خاطر عدم آگاهی پرسنل بوده و این عدم آگاهی کاملا مربوط به شما هستش. شما باید یک تیم داشته باشید که توی کارگاه مدام حرکت بکنن و چک بکنن خطرات احتمالی رو. ممکنه یک سری از اتفاقات قبلا افتاده و شما میدونید که این مسائل ممکنه دچار حادثه بکنه پرسنل خودتون رو، اما باز هم باید مراقب باشید، همه چیز رو چک بکنید برای هر گونه خطرات احتمالی، چون شما مسئول پرسنل خودتون هستید و مسئول کسانی هستید که برای شما کار میکنند. اگر شما همه اینها در نظر بگیرید، اون موقع میتونید توسعه پایدار داشته باشید. در توسعه پایدار در مسائل کلان شما نگران اقتصاد کشور خودتون هستید، مسائل اجتماعی هستید و مسائل زیست محیطی، و در سطح کوچکتر در سازمان خودتون شما مسئول امنیت جان پرسنل خودتون هستید. شما مسئول هستید که یک سری امکانات رو برای اونها فراهم بکنید و مواظبشون باشید. اگر شما همه این کارها رو انجام بدید، اون موقع میتونید با افتخار بگید شرکتی هستید که به دنبال توسعه پایدار هستید. امیدوارم که از این موضوع لذت برده باشید و به عنوان یک شرکت پروژه محور به دنبال توسعه پایدار واقعی باشید. خیلی زود میبینمتون.